السلام علیکم برادران برادران عزیز، امروز چه که به همه معلوم است در ماه شریف رمضان تگاه خواهد روز عید است که امروز از طریق یک شهروندی که جمهوری تاجیکستان خود ما خیرخواه هستند و برای 17 نفر مردم کمبزاعتی هم دیاری موضوع ما من اینجا 20 کیلوگی 17 کسب آرد 17 خلطچه مکرون 17 بانکر آلغان مصطفی من همه حوض برده ما با هم تو چیکاره تقسیم کرده میتونیم در کنی هم مکرون گرجک بوان کبی این این اولین کمکی ما به مردم است. خدا خواهد ما یاد داریم که این آخران نیست. همه وقت ما خدا اگر خواهد در خدمت مردم هستیم، یاردم خود را دریغ نمی‌داریم. السلام علیکم برادران، خواهران، تمام کل مردم تاجیکستان، من شما را به فرارسی عید مبارک تبریک گفته و همتون تنصیحاتی خانوادگی خواهانم. ما امروز با دوستان برادران تصمیم گرفتیم کمی باشد هم کمک و یاردم خود را با عائله های نیازمند برسانیم. این اولین کمکی ما به مردم است. خدا خواهد ما یاد داریم که این آخران نیست. همه وقت ما خدا اگر خواهد در خدمت مردم هستیم، یاردم خود را دریغ نمی‌داریم. السلام علیکم برادران، خواهران، تمام کل مردم تاجیکستان، من شما را به فرارسی عید مبارک تبریک گفته و همتان تنصیحاتی خانوادگی خواهانم. ما امروز با دوستان برادران